این هفته شهر هوشمند در تورنتو، تبلت در مالاوی و فناوری در باشگاه بدنسازی. ما اهالی کلیک همه عشق شهر هوشمندیم. در نتیجه حدود یک سال و نیم پیش که شنیدیم سایدواک لبز از شرکت‌های اقماری گوگل میخواد توی یکی از مناطق تورنتو یک محله را از اول بر پایه فناوری روز بسازه، گریبان دریدیم و سر به تورنتو گذاشتیم تا ببینیم جریان از چه قراره. خیابان‌های این منطقه زنده خواهند شد. فضاهای شهری اون چیزی خواهد شد که از بهترین مناطق شهری انتظار داریم. اساساً چیزی خواهد شد که شبیهش تا حالا نبوده. ولی ظاهراً کارها اونطوری که مدیر عامل سایدواک انتظار داشت پیش نرفته. مارک چزلک دوباره رفته به تورنتو تا ببینه اوضاع چطوره. تورنتو بزرگترین شهر کاناداست و بخش ساحلیش داره بازسازی میشه. شرکت سایدواک لبز زیر مجموعه آلفابته که خودش شرکت خواهر گوگله. سایدواک برای طرح نوسازی بخش ساحلی تورنتو با یک سازمان دولتی به اسم واترفرانت تورنتو که اساساً به همین منظور تأسیس شده همکاری میکنه. برنامه سایدواک اول این بود که در بخشی از مناطق بازسازی شده به وسعت حدود 48 هزار متر مربع یک شهر به قول معروف هوشمند بسازه. 307 در واقع تأسیسات آزمایشی سایدواکه. اینجا طرح‌های هوشمندسازیشون رو امتحان می‌کنند. این که اینجا می‌بینین نمونه آزمایشی یه سیستم جدید برای پیاده رو. این یکی تراواست، یعنی آب ازش رد میشه و صاف میره توی زمین. این یکی یه صفحه خورشیدی. داریم امتحان می‌کنیم که اگه خود سنگ فرش نور بده چجوری میشه. جسی شپینز مدیر طراحی شهری سایدواک لبز، بعضی از نوآوری‌های شرکتشون رو قبل از اینکه کار ساخت و ساز کنار اسکله شروع بشه معرفی می‌کنه. اینجا یه سیستم گرمایشی رو امتحان می‌کنیم که توی خود سنگ فرشه. وقتی خیلی سرد بشه می‌تونی اونو گرم کنی که زمین یخ نزنه. به این یکی میگیم بارونی ساختمون. اگه هوا آفتابی باشه خودش رو طوری تنظیم می‌کنه که سایه بندازه. اگه بارون بیادم متناسب با بارون تنظیم میشه. از طرح‌های دیگه سایدواک میشه به جمع‌آوری زباله با ربات اشاره کرد. همینطور تاکسی‌های بدون راننده. همه این فناوری‌ها با کمک حسگرهایی کار می‌کنن که جاهای مختلف محله کار گذاشته شده. تمام این طرح‌ها بر مبنای داده ریخته شده. داده در مورد وضعیت هوا، داده در مورد تعداد رهگذرها و خودروها و از قضا همین استفاده از داده است که بعضی از اهالی رو نگران کرده. این پروژه علمی تخیلی یکی دوتا مشکل داره. اول اینکه خیلی از زمان بندی عقبه که چیز عجیبی نیست. نوسازی همیشه همینه. مشکل دوم اینه که این پروژه درست زمانی داره انجام میشه که مردم به قولهای فناوری بی‌اعتماد شدن و سوال اینه که در این شرایط آیا اهالی تورنتو اصلاً چنین طرحی رو میخوان؟ گروه بلاک سایدواک یکی از کمپین هایی که در مخالفت با طرحهای سایدواک راه افتاده. این همه طرح آوردن، مردم رو با یه سری افسانه در مورد سنگفرش‌های آنچنانی مسحور کردن، ولی سوال اساسی رو جواب ندادن. آیا سود این کار قراره به ما برسه یا بره به جیب سهامدارهای آلفابت؟ هیچ وقت به این سوال جواب ندادن و اینکه جواب نمیدن به نظر من خیلی بوداره. اینکه در قلب تورنتو درست کنار آب یه محله بسازی پر حسگر و فناوری و چیزای دیگه و مدام داده جمع کنی و تمام حرکات آدم رو زیر نظر بگیری طبعا برای خیلی یا بسیار نگران کننده است. بچه‌هایی که به سن قانونی نرسیدن چجوری قرار رضایت بدن که داده‌هاشون، داده‌های مربوط به رفتارشون ثبت بشه؟ این سوال‌ها برای خیلی ها مطرحه. و خب اینجور سوال ها فضا رو ملتهب کرده و نظارت بر کل پروژه به مراتب جدی تر شده. تا حالا چند نفر از هیئت مشاوران پروژه به خاطر همین دغدغه‌های مربوط به حریم خصوصی استعفا دادند. علاوه بر همه اینها کار بانیان پروژه به دادگاه هم کشیده. انجمن آزادی‌های مدنی کانادا به خاطر این پروژه نوسازی فناوری محور علیه سه سطح مختلف دولت از جمله سازمان واترفرانت تورنتو اقامه دعوا کرده. میشه بگین انجمن آزادی‌های مدنی با کدوم بخش از طرح سایدواک مشکل داره یا مخالفه؟
مشکل ما اینه که یه شرکت خصوصی داره بدون نظارت قانونی در حوزه‌ای که به حقوق اساسی مردم، به حریم شخصی و آبروی مردم ربط پیدا میکنه کار میکنه. دولت کانادا، دولت ایالتی اونتاریو و مقام‌های شهری تورنتو عملاً به سایدواک گفتن شما خودت فکر کن ببین چی صلاح عمومیه. خودت تعیین کن که چه داده‌ای باید جمع کنی یا ذخیره کنی. و ما که تو تورنتو زندگی می‌کنیم یا گذارمون به این بخش شهر یا کنار آب می‌افته، عملاً موش آزمایشگاهی هستیم. اولاً ما هرگز به چنین چیزی رضایت ندادیم. ثانیاً واترفرانت تورنتو اساساً چنین اختیاری نداره که چنین تصمیمی بگیره. و سومی که ما هیچ حمایت قانونی در مقابل شیوه جمع‌آوری و ذخیره سازی و دستکاری و حتی استفاده از داده‌ها نداریم. بحث حریم شخصی و داده، نگرانی‌های جدی در این باب وجود داره، به خصوص در مورد داده، اینکه باهاش چیکار می‌کنن، کی بهش دسترسی داره، کی برش نظارت می‌کنه. چیزی که میتونم بگم اینه که هدف این پروژه اساساً حفظ حریم خصوصی مردمه. مبنای کارش قوانین مدون کاناداست. در نتیجه اینطور نیست که داده های این محله دست ما باشه یا بخوایم ازش پول در بیاریم. قراره یه مجموعه مستقل عمومی و بدون سود باشه. اسمشو گذاشتیم بنیاد داده های شهری. مسئولیت جمع‌آوری و مدیریت و استفاده از داده های این محل با این بنیاده. سایدواک لبز همین اواخر یه سند راهبری 1000 صفحه‌ای منتشر کرده که پروژه نوسازی منطقه ساحلی رو با جزئیات بیشتر توضیح میده. نهاد واترفرانت تورنتو باید این سند رو به دقت بررسی کنه و نظر بده. مقام‌های واترفرانت اعلام کردند که از مردم هم در این باره نظر میخوان. تصور من اینه که همه عوامل دست به دست هم داده. از زمان اجرا و عوامل اجرا گرفته تا فشاری که روی اینجور پروژه هاست. پروژه‌ای که اگه درست از آب در بیاد، چراغ راه میشه برای حل مشکلات دیگه و اگر درست عمل نشه، خب میتونه پیامدهای بدی داشته باشه. هرچه مردم آگاه تر میشن که قولهای فناوری چه داده‌هایی رو جمع میکنن و چه جوری از این داده‌ها استفاده میکنن، نگرانیشون در مورد حریم شخصی بیشتر میشه. میشه گفت تصمیمی که اینجا در تورنتو گرفته بشه، احتمالاً روی طرح‌های بعدی شهرهای هوشمند در جاهای دیگه دنیا هم اثر خواهد گذاشت. خب گزارش مارک رو دیدید. لب کلام اینه که شرکت‌های بزرگ فناوری در ازای داده خدمات مجانی ارائه میدن. حالا میخواد تورنتو باشه یا تیمبوکتو. این نوع کسب و کار که سرچشمش سیلیکون ولی بوده به نوعی نماد عصر ماست. کسب و کاری که تبعاتش خوب یا بد تازه داره معلوم میشه. اما اجازه بدید بریم سراغ یک مفهومی که کمی جدیده. مفهوم که ازش با نام سرمایه‌داری شنود یاد میشه. همه ما هر روز داده هامون رو مفتی مفتی میدیم به شرکت ها، یا با اپلیکیشن های گوشی هامون، یا پرسش هایی که از دستیارهای هوشمند خونگی میکنیم، یا دستوراتی که به وسایل مثلا هوشمندمون میدیم، از مسواک هوشمند گرفته تا جاروبرقی هوشمند. به نظر این بهایی که باید بابت زندگی در یک دنیای دیجیتال یک پارچه پرداخت، هرچند شاید بهای زیادی هم نباشه. در عوض جستجو و نقشه گوگل داریم و رسانه‌های اجتماعی مثل فیسبوک و همشون هم رایگان و مفت. ولی واقعیت اینه که داده‌ای که از زندگی روزمره‌مون حاتم‌بخشی می‌کنیم، یا بهتر بگم سوء استفاده از این داده‌ها، ستون یک نظام اقتصادی جدیده. نظمی که شوشانا زوبوف بهش میگه سرمایه‌داری شنود. مراسم رونمایی کتاب خانم زوبوف عصر سرمایه‌داری شنود در کمبریج برگزار شد، شهری که به سیلیکون ولی بریتانیا معروفه. کاری که سرمایه‌داری شنود میکنه اینه که تجربه شخصی آدمیزاد رو مال خود میکنه، تجربه شخصی انسان رو بی اجازه در بازار عرضه میکنه و تجربه شخصی در اون بازار میشه داده رفتاری. با داده رفتاری آدم‌ها و به کمک یادگیری ماشین و هوش مصنوعی پیش بینی می‌کنند که هر کسی در روز چه می‌کنه و احتمالاً چه می‌خره. پروفسور زوبوف در کتابش توضیح می‌ده که چطور گوگل برای اولین بار این راه پولسازی از داده‌های رفتاری آدم‌ها رو کشف کرد. درست در آستانه سال 2000 که بحران معروف به سقوط .com گریبان امثال گوگل رو گرفته بود. این شرکت برای اینکه درآمدزایی کنه رفت سراغ داده‌هایی که از رفتار مردم به واسطه جستجوهای آنلاینشون داشت. گوگل متوجه شد که این داده‌ها ارزشمندند. هرچه توان پردازش حجم عظیم داده‌ها بیشتر شد، توان تشخیص روند رفتار آدم‌ها هم بیشتر شد.
و اینجا بود که تبلیغ آنلاین هدفمند و شخصی به وجود اومد. هر کی بالاخره یه بار با این پدیده مواجه شده. امروز روی اینترنت دنبال کفش تنیس می‌گردی، فردا هر صفحه‌ای باز می‌کنی، تبلیغ کفش تنیس میاد بالا. در واقع شرکتی که تبلیغ می‌کنه به گوگل پول داده که بهش بگه ما احتمالاً فردا چیکار می‌کنی. پروفسور زوبوف معتقد این پیشبینی‌ها جهان جدیدی ایجاد کرده که تو شرکت‌ها می‌تونن حتی آزمایش کنن که رفتار آدمیزاد رو چطور میشه عوض کرد بدون اینکه ما اصلاً خبر داشته باشیم. سال 2016 یکی از شرکت‌های اقماری گوگل به نام نیانتیک یک بازی وی آر درست کرد که احتمالاً اسمش به گوشتون خورده، پوکمون گو. میلیون‌ها نفر جذب این بازی شدن. کارشون این بود که برن جاهای مختلف و پوکمون جمع کنن. پوکمون گو در ظاهر بامزه و بی‌ضرر بود، ولی پروفسور زوبوف معتقده این بازی صرفاً یک آزمایش بزرگ بوده که ببینن چطور میشه مردم رو به سمت یک هدف تجاری هدایت کرد، ضمن اینکه از کاربرها هم داده گردآوری کردند. پوکمون گو راهی پیدا کرد که آدم‌ها رو بدون اینکه متوجه باشن ببره دقیقاً همون جایی که اگه از جلوش رد شیم یا بریم توش، پوکمون گو به خاطرش پول میگیره. در حقیقت یه آزمایشگاه بود در ابعاد بسیار بزرگ برای اون نوع سرمایه‌داری شنود که یاد میگیره چطور رفتار ما رو دستکاری کنه که بریم به جاهایی که سرمایه‌داران شنود و مشتری‌هاشون بیشترین پول رو از حضورمون در میارن. قابل پیشبینی ترین رفتار، رفتاری که از دستکاری در رفتار آدم‌ها در زندگی واقعیشون حاصل میشه. دستکاری در وضع موجود که با ظرافت انجام میشه، جوری که شما هرگز متوجهش نیستی. تجربه شما رو به طور نامحسوس شکل میده. پروفسور زوبوف میگه باید به آثار نامحسوس سرمایه‌داری شنود در زندگی انسان فکر کرد. تأثیری که به نظر او با تأثیر سرمایه‌داری صنعتی قابل مقایسه است. رد سرمایه‌داری صنعتی رو بر تن طبیعت دیدیم. شاید باید به این فکر کنیم که اگر سرمایه‌داری شنود رو مهار نکنیم، چه ردی بر ذات بشر خواهد انداخت. ویرجین گالاکتیک اعلام کرد که قصد داره با ادغام در یک شرکت سرمایه‌گذاری در نیویورک به شرکت سهامی عام تبدیل شه. این حرکت به معنای افزایش قابل توجه پول نقد برای این شرکت مسافربری فضایی خواهد بود. و آژانس فضایی اروپا خبر از چاپ سه‌بعدی پوست و استخوان در شرایط بی‌وزنی داد. اونا امیدوارن فضانوردا بتونن در سفر به مریخ و در صورت آسیب دیدگی خودشون رو درمان کنن. این آژانس همینطور از یک ربات جهنده برای راه رفتن روی سیاره‌ها رونمایی کرد. اسپیس‌بوک میتونه با جهش روی سطوح ناهموار ماه، مریخ یا سیارک‌ها حرکت کنه. و روی زمین این هفته بریتیش ایرویز به خاطر رخنه امنیتی سال گذشته که منجر به درز اطلاعات شخصی 500,000 از مشتریان شد، 183 میلیون پوند جریمه شد. اینستاگرام برای مبارزه با زورگویی اینترنتی سیستمی رو به کمک هوش مصنوعی راه اندازی کرده. این سیستم با تشخیص نظرات کاربران از اونا میپرسه آیا مطمئنین که میخواین این پست رو منتشر کنین؟ توییتر هم کلماتی که افراد رو به خاطر دینشون تحقیر کنه ممنوع کرد. و در آخر این ربات کشاورز به زودی میتونه برگ کاهو رو برای درست کردن سالاد بچینه. این وجبوت ساخت دانشگاه کمبریج از طریق یادگیری ماشینی میتونه برگهای رسیده کاهرو را شناسایی و با دقت بچینه. البته ممکنه مجبور شیم یکم خوردن غذاتون رو به تأخیر بندازیم. فناوری های ورزشی فقط به اندازه‌گیری تعداد قدم ها و سرعتمون و زمان ورزشمون خط نمیشن، بلکه سعی میکنن بهمون یاد بدن که چطوری صحیح ورزش کنیم تا از مسمومیتمون جلوگیری بشه. اگه کیفمون هم خوب شد که دیگه چه بهتر. میخوام بعضی از این فناوری ها رو بهتون معرفی کنم. اگه مثل من به مشتنی علاقه داری، بعد بگم که این دستکش های بوکس شاید به کارتون بیاد. روی مچ هر دو دست حسگرهایی نصب میشه که نه تنها تعداد مشتاتون رو میتونه اندازه بگیره، بلکه قدرتش هم بهتون میگه. اسم این دستکش ها فایت کمپه. کمک میکنه آمادگی جسمانیتون بهتر بشه. یه سری تمرین روی اپلیکیشنش داره که میتونین انجام بدین. حسگرهای شتاب سنجش هر حرکتی رو در لحظه ثبت میکنن، حتی فرق گرم کردن و تمرین واقعی رو میفهمن.
خوشبختانه حریفی تو کار نبود، وگرنه با این ایرادایی که مربی ازم گرفت تا حالا 100 بار ضربه فنی شده بودم. مهمترین بخش این دستکشا قسمت مچشه. البته ست کامل شامل کیسه بوکس هم میشه. اوکی رامان. رامان سلام. نظر راجع به اپ فایت کمپ چیه؟ به نظرم اپ خیلی خوبیه، نوآوری های زیادی داره، ولی مهمتر از اون اینه که تمرین های آموزشی خوبی برای افراد تازه کار داره و میتونه تا سطوح بالاتر همراهیشون کنه. استفاده ازش هم بسیار راحته. اگه خیلی اهل مشت زدن نیستین، این وزنه ها هم هست. خب بریم سراغ این وزنه به اسم کتلبل که به تنهایی میتونه 6 نوع وزن مختلف بهتون بده. فقط کافیه که این دکمه ها رو فشار بدین تا وزنش از 5.5 کیلو تا 19.5 کیلو بتونین تغییر بدین. داخل وزنه جکس جاکس یه جورایی مثل آسانسوره. وقتی تعیین کردید چه وزنی میخوای، به همون مقدار از این وزنه ها رو داخل کتلبل سوار میکنه. با یه بار شارژ هم تا 2 هفته کار میکنه. اپ مرتبط با اون هم روی گوشیتون میتونه بهتون بگه که چند دور ورزش کردین، تو هر دور چند مرتبه وزن زدین و بینش هم چقدر استراحت کردین. در واقع یه جوری خودتون میتونین با خودتون رقابت کنین. خب از این که بگذریم، ابزارهایی هم هست که کارش یک مقدار علمی تره. اومدم به آزمایشگاه دانشگاه برایتون تا محققان اینجا به هم کمک کنن بهتر قدم بردارم و بتونم خوب بدوم. برای این کار حسگرهای بسیار زیادی رو باید به بدن من وصل بکنن تا المان‌ها و متغیرهای مختلفی رو اندازه بگیرن. اما متخصصین شرکت گیت‌هاب حسگرهایی رو اختراع کردن که هر کدوم 11 گرم وزن داره. من میتونم بیارم بیرون برای خودم بودم و داده ها به صورت آنلاین یا آفلاین به نرم افزار منتقل میشه و محققین میتونن تحلیل بکنن که من چجوری بهتر قدم بردارم. الگوریتمی که این کارو میکنه در پروژه‌ای به اسم ساب تو پروژکت هم استفاده میشه. هدف این پروژه اینه که به دونده‌های استقامت حرفه‌ای کمک کنه ماراتون رو زیر 2 ساعت بدوند. البته اونقدر هم که فکر میکردم وزن بد نبود. از داده های شما معلومه که بدنتون آماده است و خوب میدوین. حرفه‌ای نه ولی درست، یعنی مشکل اساسی نداریم. فوقش میشه یه تصحیح های جزئی کرد. اینجا هم باز مسئله اصلی سخت افزار نیست، تحلیل داده هاست که یه تصویر کامل از دویدن آدم میده. بهتون میگه در هر قدم پاتون چه مدت و با چه ضربی به زمین میخوره و چقدر قدم راست و چپتون با هم فرق داره. در واقع اطلاعاتی که مال ورزشکارای حرفه‌ایه رو برای آدمای عادی فراهم میکنه. آدم عادی که چه اصفم، قیمتش 1500 پونده. بیشتر این وسیله ها به نظر زیادی پیچیده و صد البته گرون میان، ولی فعلا اول راهه. احتمالا در آینده ورزش و نرمش هم مثل چیزهای دیگه کاملا هوشمند میشه. اینم از گزارش مریم. اما بریم سراغ مسابقه‌ای که جایزش 10 میلیون دلاره. 10 میلیون دلار. هرچند بعضی معتقدن که همچین پول زیادی هم نیست، برای اینکه چالش مورد نظر درباره پیدا کردن بهترین را برای آموزش بچه‌ها از راه دوره. اسمش رو گذاشته بودن جایزه یادگیری جهانی X. طرح اصلیش هم مال ایلان ماسک بود. هدف مسابقه این بود راهی پیدا کنن که بشه به بچه‌ها به زبان خودشون خوندن و نوشتن و ریاضی یاد داد، در سطحی که انگار رفته باشن مدرسه و نشسته باشن سر کلاس. نتیجه کار واقعا جالب توجه بود. ماه پیش در لس آنجلس برنده مسابقه اعلام شد. دو گروه مشترکاً اول شدن و 10 میلیون رو نصف کردن. جایزه‌شون رو هم از خود ایلان ماسک گرفتن. دن سیمونز رفته به آفریقا تا با یکی از این دوتا گروه درباره کارشون و برنامه بعدیشون صحبت کنه. زنگ مدرسه. همه چی از اینجا شروع شد. درست 7 سال پیش در همین دهکده بود که خیریه وان بیلیون اولین ابزارهاش رو امتحان کرد. هیچ کدوم از این بچه‌ها هنوز به دنیا نیومده بودن و بعضی از اون وسایل هنوز استفاده میشه. خیریه‌ای که اندرو تأسیس کرد الان با خیریه‌های چند کشور همکاری میکنه.
در آفریقای جنوبی، اوگاندا، بریتانیا، تانزانیا و مالاوی. ولی خودش معتقده اینجا براش خاصه. همینطور جایزه اکس. از نظر شخصی ما فوق‌العاده قدردانیم. ما موفقیتمون رو مدیون تخصص افراد زیادی در گوشه و کنار دنیا هستیم. طبیعتاً 5 میلیون دلار خیلی خیلی به درد می‌خوره. اون واقعاً به همون این فرصت رو داد تا نشون بدیم محصول با کیفیتی داریم که میتونه توسط اکسپرایز به رسمیت شناخته بشه. در تانزانیا به حدود 4000 کودک از 150 روستا تبلت دادن. بیشتر این بچه‌ها اول کار هیچی ریاضی و خوندن نوشتن بلد نبودن. یک سال و نیم بعد تفاوتشون حیرت انگیز بود. در بعضی موارد پیشرفتشون از اینکه رفته باشن مدرسه هم بهتر بود. نکته جالب تر این که پیشرفت دخترها و پسرها عملاً فرقی نداشت. فکر میکنم کاری که ما کردیم بزرگترین آزمایش آموزشی در دنیا بود. پیشرفت بچه‌ها در شناخت حروف، خوندن کلمات، یادگیری اعداد و چیزهای دیگه واقعاً جالب بود. با این آزمایش معلوم شد که بحران جهانی آموزش هم راه حل داره. اهالی در یک جلسه نیم ساعته توی این خونه روستایی در مورد نتیجه کار حرف میزنن. دختر من توی ریاضی مشکل داشت ولی از وقتی این اسباب بازی رو گرفت درسش خوب شد. توی مدرسه‌های مالاوی هر کلاس 150 تا شاگرد داره. بعضی کلاس 200 حتی 250 تا شاگرد دارن. اینجوری که بچه‌ها با تبلت کار می‌کنن فشار روی کلاس‌های درس هم کم میشه. فکر کن بخوای مشق 250 نفر رو صحیح کنی. نیم ساعت درس میدی، 4 ساعت باید نمره بدی. خیریه وان بیلیون داره بر مبنای تجربه این سالها یه تبلت جدید با دوام درست میکنه. خیلی وقتها اولین جای تبلت ها که خراب میشه جای USBه. بچه نمیدونه از کدوم طرف باید سر سیم رو فرو کنه. فشار میده میشکنه. به همین خاطر ما USB رو برداشتیم، جاش یه اتصال مغناطیسی گذاشتیم. با نور خورشید هم شارژ میشه. بیشتر به کار بچه میاد. نرم افزاری که روی تبلت نصب کردن تشخیص میده توانایی بچه‌ای که تبلت دستش در چه حده و درس‌ها رو بر اون مبنا تنظیم میکنه. اندرو ترجیح میده با مسئول‌ها و دست‌اندرکارهای محلی کار کنه که درس رو متناسب با ویژگی‌های جایی که قراره ارائه بشه آماده کنن. گفتین همیشه دنبال کار مشترکین. با هر کس علاقمند باشه کار میکنین؟ مثلا اگه گوگل یا مایکروسافت با یه پول قلمبه بیان جلو قبول میکنین؟ ما معتقدیم کودک به خصوص در دوره ابتدایی باید در یک محیط امن آموزش ببینه، جایی که زیر نظر نباشه، داده ازش استخراج نشه. همه میدونیم که شرکت‌های بزرگ فناوری مدام دارن از همه داده جمع میکنن. گوگل احتمالاً میدونه من و شما الان کجای مالاوی نشستیم و خب از این اطلاعات درآمد کسب میکنن. من نسبت به این موضوع حساسم. فکر میکنم نباید اجازه بدیم بچه‌ها رو به چشم کالا ببینن. در یک ساعتی شمال لونگوه میشه قابلیت‌های این نرم افزار رو به روشنی دید. در کمپ پناهندگان زالیکا 40,000 نفر زندگی میکنن که از جنگ و قحطی فرار کردن. اینجا شرکت VSO از شرکای وان بیلیون کلاس‌های یک ساعته برگزار میکنه. این کلیسای اینتگریتیه، درست وسط اردوگاه پناهجوها. حدود 50 تا بچه اینجان. یک ماه بهشون تبلت دادن. هنوز نمیشه نتیجه کار رو ارزیابی کرد، ولی از شوقی که تو نگاهشونه میشه حد زد نتیجه چی خواهد بود. اکسپرایز هم نشون داده که نرم افزارهای منبع باز کار میکنن و هم یکی از بهترین نمونه ها در به نتیجه رسوندن پروژه هاست. با توجه به تأمین منابع مالی لازم میشه تصور کرد در آینده آموزش با تبلت به شکل گسترده‌ای فراگیر خواهد شد. خب به پایان برنامه هفته کلیک رسیدیم. یکی دیگه از برنامه همینجا به پایان میرسه. تکرارش رو میتونید توی وبسایت ما ببینید به نشونی bbcpersian.com/click یا از طریق یوتیوب BBC فارسی تماشاش کنید. برنامه‌های قبلی ما اونجا توی یک لیست مرتب و منظم
در دسترس هستند. با ما در تماس باشید با ایمیل persianclick@bbc.co.uk و از طریق توییتر با شناسی @persianclick. ممنون از همراهیتون. تا برنامه بعد، بدرود و خدا نگهدار.